جمله مومن را خدایا شاد کن، مهنت ابلیس را برباد کن. گرچه ابلیس کرد انسان را فریب، از کرم کن بنده را با خود قریب. تا شود نومید ابلیس لعین، از گناه کرده است بر این زمین. آفریدی در جهان هر گونه رنگ، بندگان افتادند در حرص تنگ. گر نباشد رحمتت کردگار، ما شویم صید عدوی نابکار. از چنین دشمن خدایا هر زمان، در فغان مو بگویم الامان. الامان از فتنه روزی اخیر، خداوندی کریم و دستگیر. دستگیری جمله خلق جهان، هستی پروردگاری انس و جان. دستگیرم باش در روز جزا، تا نمانم در حساب و ماجرا. از صراطی مستقیم کردگار، بگذرانم همچو باده در بهار. این چنین دارم مناجات ای خدا، دردمندان را تو می باشی دوا. دردمند می خداوندی علیم، آگهی از دردمندان رحیم. درد ما جرم است و عصیان و گناه، شرمسار بردری تو ای اله. پر گناه می خدا رحمان تویی، افسازی عبد پر عصیان تویی. گر نباشد رحمت در بندگان، از چنین بنده شرف دارد سگان. بنده آن باشد که اندر بندگی، ترسد از پروردگار از گندگی. گر نترسد حق بترساند ورا، همچو قومی لوط گرفتاری بلا. هر دو عالم بر سرش گردد خراب، این جهان و آن جهانش در عذاب. زین سبب با درگه پروردگار، بندران به که آید بار بار. گرچه خم گردد میانش از گناه، توبه را اندر زبان آرد برا. گرچه عصیانم چو کوه است و گران، توبه آرم از خداوند پشتیبان. ای خدا اندر زبانم توبه را، هر زمان آر قبول کن بنده را. شد به 70 عمر من اندر گناه، سر شد آخر تو میدانی اله. عهد و پیمانه که بستم در الست، تا هنوزم خدا آن عهد است. زین سبب از درگهت دارم امید، که قبول سازی با روی سفید. که قبول سازی با روی سفید. جمله مومن را خدایا شاد کن، مهنت ابلیس را برباد کن.